به فکری که ما میکنیم یه چیزی از ما همینجوری پرتاب میشه. خب؟ تا این کجا برسه به جایی که باید اتفاق بیفته و کرییت بشه. هر نفس نو میشود دنیا و ما بی خبر از نو شدن اندر بقا. هر نفس همه چی داره جدید میشه. عمر همچون جوی نو نو میرسد مستمری می نماید در جسد. حالا کجا بودی؟ آها بله بگی نعمتت دادم شکر تو کجا سرمایت دادم این بین مای سود فکر کنم صحبت شو هست میگید کرد نعمتت دادم بگو شکرت چه بود دادمت سرمایه هیم بن مای سود دفتر سوم داستان دقوقی دوباره آره مرسی آقای زابر میگه پس نشیند قعده زان بار گران حضرتش گوید سخن گو با بیان نعمتت دادم بگو شکرت چه بود دادمت سرمایه این بن مای سود رو به دست راست آرد در سلام سوی جان انبیا و آن کرام این وقتی که نماز رو داشت توضیح میداد مولوی میگه دست اول سلام میکنی که نماز رو تموم کنی بعد دست راست رو نگاه میکنی انبیا چیزت میکنن ریجکتت میکنن دست چپت خیشانت ریجکتت میکنن مولوی هم از قمخیشاش زیاد همچین چیز نداشته You wasn't too happy with them میگه اونا هم ریجکتت میکنن بعد دیگه دست رو میاری به طرف خودم خب تا که آن کهنه برآرد برگ نو بشکفاند کهنه صد خوشه زگو ببخشید قبلش شما خوندیم که دفع علت کن چون علت خوش شود هر حدیثی کهنه پیشد نو شود تا که آن کهنه برآرد برگ نو بشکفاند کهنه صد خوشه زگو این چیزی که تو فکر میکنی کهنه است که در صورت که کهنه نیست چیکار میکنه؟ یه برگ نو برات میاره یه چیز جدید برات میاره و بشکفاند کهنه صد خوشه زگو اینجا گو یعنی گودال حالا چرا صحبت گودالو میکنه؟ چون مولوی همه چیو از اینسپشن میگه باید پنهان باشه نباید آشکار باشه از پنهانی همه چی میاد ما طبیبانی شاگردان حق بحر قلزم دید ما را فنفلق اینا صحبت حالا این دوباره برمیگرده به این اولیاء الله یا اون انسانهای واسط میگه اینا کی هن؟ اینا خودشونو معرفی میکنن میگن بابا ما طبیبانیم ما دکتریم ما میتونیم شفاتون بدیم ما طبیبانیم شاگردان حق بحر قلزم دید ما را فن فلق این اشاره میکنه به اون داستان حضرت موسی میگه دریایی که پرخون بود دید و شکافته شد به خاطر ما جان قلزم یعنی پرخون سرخ آن طبیبان طبیعت دیگرند یه سری طبیب داریم اینا طبیبای طبیعی هن طبیبای جسمی هن که به دل از راه نبضی بنگرند میگی دلم درد میکنه نبضتو میگیره بیز ببینم تمپریچر چیه نبضت چیه ما به دل بی واسطه خوش بنگریم که از فراست ما به عالی منظریم میگه ما وقتی که دلتو نگاه میکنیم واسطه نداریم ما نبض نمیگیریم خب
کس فراست ما به عالی منظریم. فراست اینجا یعنی نور الهی، با نور الهی دیدن یه چیزی رو. میگه ما به خاطر اینکه قابلیت دیدن با یه چراغ قوه دیگر رو داریم، ما این وسط عالی منظریم، بزرگیم. خب آن طبیبان غذایند و ثمار، جان حیوانی به دیشان استوار. اونا طبیبای غذا و میوه. آقا چی خوردی؟ اینو بخور، اینو نخور، اینو بخور، آب میوه بخور، از این برنامه. جان حیوانی به دیشان استوار. این جونی که تنی که باید چیز باشه، اونا بلدن چی کار کنن باهاش. ما طبیبان فعالیم و مقال، ملهم ما پرتو نور جلال. میگه ما کار، ما طبیبای هستیم که نگاه میکنم تو چیکار کردی و چی گفتی. اون چیزی که به ما الهام میشه از خود سورسه، از خود خداست. که این چنین فعلی تو را نافع بود و آن چنان فعلی ذره قاطع بود. ما بهت میگیم کدوم کارو بکن که به دردت بخوره و کدوم کارو میکنی تو رو از راه دور میکنه. این چنین قولی تو را پیش آورد و آن چنان قولی تو را نیش آورد. این حرفی که میزنی چجوری تو رو نزدیک میکنه، این حرفی که میزنی چجوری دورت میکنه. آدمی که نیش میزنه کسی دور و برش نمیره. آن طبیبان را بود بولی دلیل. این دلیل ما بود وحی جلیل. خیلی معذرت میخوام، میگه اون طبیبا با یه ادرار دلیلشون اونه. نگاه میکنن ببینن امتحان اون موقع هم همین بوده، حالا الان شما میرین آزمایشه، چون اون موقع هم همین کار رو میکردن. نمیدونم چی شدی بخستم. نه ابن سینا میکرده دیگه، قبول حالا دیابت داره یا نداره به هر حال. میگه کار اونا این بوده، کار ما چیه؟ این دلیل ما بود وحی جلیل. ما مسیجمون از جای دیگه میگیریم، از سورس دیگه میگیریم. دست مزدی می نخواهیم از کسی، دست مزد ما رسد از حق بسی. ما تازه چی کار میکنیم؟ ما مجانی کار میکنیم. ما دست مزدی از کسی نمیخوایم. ما دست مزدمون رو از خدا میگیریم. این جمله تمام پیغمبر بود. بله؟ قرآن هم اومده بود. بله تمام پیغمبر بود. همه شنه بود. هین سلا بیماری ناسور را داروی ما یک به یک رنجور را. میگه این بیماری های نفسانی، این سلا میشه بیماری هایی که علاج نداره. بسیکلی اینجا بهش میگن ترمینال ایلنسز، درسته؟ میگه ما داروی داریم که یکی یکی میتونیم اینا رو علاجشون. چیزی هم نیست که اینا طبیبا بتونن علاج کنن. حالا داستان بعدی این که معجزه خواستن قوم از پیغمبر. میگه ببین، برمیگرده به حالا صحبت معجزه رو تا حالا دو سه دفعه جان. اولش 13 پیغمبر ببینید، اگه یادتون باشه قبل اینکه این داستان اصلا شروع کنه، گفت بچه‌ها که داستان میگن یه کمی قلوف میکنن. این قلوف کردن، تو اون قلوف کردنش ببین که معنیش چیه. من نمیدونم واقعا 13 تا پیغمبر واسه قوم سبا اومدن یا نیومدن. ما چیزی که میدونیم اینه که قوم سبا یه پیغمبر داشتن که پیغمبرش آخر سر زن حضرت سلیمان میشه. خب حالا حرفی که میخواد بزنه اینه که انقدر سعی داشته، یعنی برای راهنمایی اینا یه نفر و دو نفر نیومدن، سعی کردن تا اونجایی که میتونن بیان و اینا راهنماییشون کنن. خب حضرت میخوام ما در قرآن سوره ای هست همین اشاره فرمودید، خود حضرت سلیمان وقتی دستور میده به اون افراد رو و
آخرش طرف هم میگه اینو میرم بعد چشمر هم زدن میارم که ملکه بلقیس رو میاره و یه ذره با اینم در تضاده. یعنی اینا این همه طلا و زر و اینا داشتن، ملکه بلقیس وقتی میرسه به کاخ حضرت سلیمان دامنشو بالا میگیره. البته اینا این حدیث نیست، این فرمایش خداوند در قرآن، دامنشو بالا میگیره که فکر کنه آبه، یعنی میخواد خیس بشه. بعد بهش میگن نه بابا این شیشه است، آبگینه است، که یعنی به اون شکل میاد. یعنی این دست رو به این چیز و به این عظمت رو ندیده بوده. و هم بعد از اونجا هم بلافاصله زن حضرت سلیمان میشه و همین دونه است. یعنی اشاره به دوازده پیغمبر دیگه. پس حضرت پس بلقیس هم گلدیگر بوده دیگه. میگم اینه، باور کنید اینه که در حالا میگم من نمیخوام صحبت اون رو بکنم، اصلا با اون کاری ندارم. صحبت ما صحبت داستانیه که اینجا مولوی داره میگه. یه سری شباهت ها به داستان های قرآنی داره، یه سری شباهت ها نداره. الانم تا حالا صحبتی اصلا رب بلقیس نکرده، فقط داره حرفی که میزنه میگه این آدم های ناشکری بود. درسته؟ قوم گفتند ای گروه مدعی، حالا همه صحبتاشونو کردن و بهشون گفتن بابا بیاید و شما چیز کنید، بیاید و شکر کنید. این قوم سبا هم میگن آدمایی که خیلی ادعا دارید به این پیغمبرا، کو گواه علم طب و نافعی، به ما چیز نشون بدین، گواهتون کجاست؟ ما باید چیز ببینیم. چون شما بسته همین خواب و خورید، همچون ما باشید در ده میچرید. میگه شما با ما فرقی نمی کنید، شما میخوابین میخورین، حالا اینجا میچریدم مولوی استفاده میکنه، یعنی چی؟ یعنی که شما کارتون همینه مثل ماست، فرقی نداره کارتون. خب چون شما در دام این آب و گلید، کی شما صیاد سی مرغ دلید؟ شما مثل ما تو این آب و گل هستین، یعنی بالاخره گشنتون میشه، تشنتون میشه، پس با ما از لحاظ جسمی یکی هستین. اینا یادتون باشه صحبت کوری اینا رو مولوی اول کرد، اینا نمیبینن. خب میگه اگه شما این کار اینجوری هستین مثل ما، چجوری میتونین سیمرغ دل رو صید کنین؟ دلیلی که اسم سیمرغ رو اینجا میاره، دلیل این که سیمرغ پرنده‌ایه که میگن صید نمیشه کردش. حالا با داستان عطار اینجا من کاری ندارم و هدهد و چجوری اینا رسیدن به داستان منطق و طیر رو من نمیخوام واردش بشم، فقط از این نگاه کنه سیمرغ یه پرنده افسانه‌ایه که نمیشه صیدش کرد. میگه شماها اگه خیلی چیزید چجوری میخوای به ما میگید ما میتونیم ما دل رو صید کنیم؟ حب جاه و سروری دارد بران، که شمارت خیش از پیغمبران. اصلا میدونین چیه آدمایی که خودشون رو پیغمبر میخوان میگن؟ خب آدمایی هن که دنبال جاه و مقام هن. شما هم بیسیکلی همونی، حب جاه و سروری دارن بران، که شمارت خیش از پیغمبران. ما نخواهیم این چنین لاف و دروغ، کردن اندر گوش و افتادن به دوغ. میگه ما این وسط اصلا یه همچین چیز حرف دروغی رو نمیپذیریم. انگاری این که ما بخوایم یه چیزی رو بشنویم و دستت که کشک ماسته یا زیاد درست نیست حرف. انبیا گفتند کین زان علت است، مایه کوری حجاب رویت است. گفتم بابا شما اگه نمیبینی صحبت نگی، دلتون کوره. وقتی که دلتون کور شد حجاب علت دارید، یعنی این مریضیتون یه حجابی روشه، به خاطر مریضی خودتون هم نمیتونید ببینید. دعوی ما را شنیدید و شما می نبینید این گوهر در دست ما. میگه شما این صحبت‌های ما را میشنوید ولی این گوهر یا این چیز ارزشمندی رو که ما داریم بهتون ارائه میکنیم نمیبینید. امتحان است این گوهر مر خلق را، ماش گردانیم گرد چشم‌ها. میگه این یه امتحانیه واسه شماها. ما
مولوی هم میگه همیشه هم تو داستان‌های قبلی هم گفته هر اتفاقی که میفته یا هر نعمتی که به ما داده میشه پشتش یک امتحانی هست، به خاطر اینکه ما باید از پس اون بر بیایم تا بتونیم یه نعمت دیگر رو جایزش باشیم. یه ببین همه اینا برای شما جزء امتحان هاست. هر که گوید ببخش اینجا میگه ماش گردانیم گرد چشم ها، ماش اینجا یعنی ماش، یعنی ما پیغمبر ها اینو میارین جلو شما ها ببینیدش. کار ما اینه. هر که گوید کو گواه، گفتش گواست، کو نمی بیند گوهر حبس اماست. هر کی هم که میگه بابا یه گواهی به من نشون بده و اینا، میگه بابا من دارم میگم این گواهیش نمی بینید، اینو چون کوردلید نمیتونید ببینید. حالا مشکل اینجا دوتا شد. اینا میگن ما تازه یه گوهرم داریم که به شما نشون میدیم، ولی خب اینا که از اول نمی بینن، بقیهش هم نمی بینن، نمیتونن بفهمن یعنی چی کوردل. آفتابی در سخن آمد که خیز، که بر آمد روز بر جه کم ستیز. میگه بابا مثل این میمونه که آفتاب وقتی که به بالا میاد داره باید حرف میزنه، یه روز شده پاشو تو بگویی آفتابا کو گوا. در حضور آفتاب برداری ازش بپرسی یه نشونه به من بده، آیا این کارو میکنی؟ جالبه ها، یعنی میگه ما تو در حضور خدایی بازم گواه میخوای. تو بگویی آفتابا کو گواه، گویدت ای کور از حق دیده خواه. آفتاب اگه ازش بپرسی میگه بابا برو از خدای چشم بخوابت بده که ببینی، چشم بصیرت بگیری. روز روشن هر که او جوید چراغ، عین جستن کوریش دارد بلا. یه آدمی که تو روز روشن دنبال چراغ بگرده مثل این دلیل کوریشه، دلیل ندیدنشه، درسته؟ و نمیبینی گمانی برده ای که صباح هست و تو اندر پرده ای. اینجا برده ای باید باشه نه پرده ای. و نمیبینی گمانی برده ای که صباح هست و تو اندر پرده ای. اگر هم نمیبینی بالاخره یه شکی این وسط کردی که الان صبحه و من شاید یه چیز باشه. این راجبه روز داره میگه. کوری خود را مکن زین گفت فاش. اینجا یه جورایی میخواد بگه که ببین خاموش باش، حرف نزن، بهتر هیچی نگی. اگر نمیفهمی آره، میگه به اینجا دیگه کوری خود را مکن زین گفت فاش، به خاطر این حرفت کوری تو آشکار نکن، خاموش و در انتظار فضل باش. اینجا باید ساکت باشی و فقط منتظر این باشی که نعمت برات، اون نعمتی که تو رو بتونه چشت و باز کنه برسه. یعنی به این ریالیزیشن باید البته برسی، باید اینو بفهمی. خب در میان روز گفتن روز کو، خیش رسوا کردن است ای روز جو. میگه وقتی وسط روز تو هی بپرسی روز کجاست، داری خودت رو رسوا میکنی، حرف نزن. صبر و خاموشی جذوب رحمت است، وین نشان جستن نشان علت است. میگه تو ای همچین موقعیت هایی صبر کردن و حرف نزدن نشونیه این که رحمت برات میاد. در طول روز وقتی دنبال روز میگردی نشان علت هست، یعنی این که مریضی. یادتونه اول مثنوی چی میگه؟ بشنو این نی چون حکایت میکنن، گوش کن. تو چیز اون غزل من غلام قمرم میگه گفتم عشق من از چیز دیگر میتر، گفت چیز دیگر نیست جگر هیچ، مگوی حرف نزن.
انستو بپذیر تا بر جان تو آید از جانان جزای انستو. آیه قرآنه که فکر کنم میگه اگر تلاوت قرآن رو شنیدید خاموش باشید. درست میگم آیه زاوی؟ میگه معنی این حرف اینه گوش کن. صحبت اینه که ببین یه چیزی حداقل به وجودت برسه. انستو بپذیر تا بر جان تو آید از جانان. وقتی گوش کنی یواش یواش از جانان، از اون آدمایی که محمولان حقن، دارن اونا که میتونن برای پیغام بیارن، برای پیغام خواهن آورد. گر نخواهی نکس پیش این طبیب، بر زمین زن زر و سر را ای لبی. اینجا میگه نکس یعنی بیماری که بدتر بشه. میگه اگه میخواییم بیماری بدتر نشه، یعنی اینجا یه جورایی میخواد بگه که اول باید قبول کنی که بیماری، حالا اگه میخواییم بیماری بدتر نشه، پلو این طبیبی که رسیدی، که این طبیب برات اومده، مجانی هم هست، میتونه دلتو شفا بده، بر زمین زن زر رو سر را ای لبیب. لبیب یعنی آدم عاقل. میگه اون زر رو، اون چیزایی که فکر میکنی، تعلقاتی که داری، همه رو باید بزنی زمین، باید بتونی رهاش کنی اگه بخوای. اینجا تو رها کردن و تو آزادی خودته از تعلقات. تا ثنای تو بگوید فضل هو، که حسد آرد فلک بر جاه تو. میگه تا اینکه بتونه فضلش بهت برسه، بزرگیش باید بتونه بهت برسه، تو باید این اجازه رو بدی که این بتونه برات بیاد، به خاطر اینکه نفست از حسودی نخواهد گذاشت این اتفاق بیفته. چرا؟ به محض اینکه تو کانکت بشی، مرگ اونه. And survival is the basic instinct. اینه همینه. اونم نمیخواد از بین بره. چون طبیبان را نگه دارید دل، خود ببینید و شوید از خود خجل. اینجا میگه این طبیبان رو اگه بهشون رسیدین، این طبیبان باز میشن این انبیا و اولیا، آدم های کانکتد. میگه دلشون رو خوش کنید، دلشون رو نگه دارید، خود ببینید و شوید از خود خجل. میگه باطن خودتون رو وقت اون موقع نگاه کنید، از خودتون خجالت بکشید. جالبه، باید بشناسینشون، باید بفهمید اینا کیان، باید بدونید خودتون مریضین، بخواید مریضی خودتون هم علاج بکنید. وقتی به اینا رسیدین، وقت بهشون هم خوبی بکنید یا باهاشون مهربون باشید. جالبه. این دوره کی داره صحبت میکنه؟ مثلا در اون زمان آیا درباره خودش داره صحبت میکنه؟ در مورد اون کسایی که فکر میکنن همه چی رو میدونن و هیچ چی رو نمیدونن. نه، منظورم از طبیبان در اون زمان. طبیبان انبیا و اولیان، اینجا طبیبان خودش هم جزء طبیباست. بله. ولی آیا مثلا دوربر خودش کسی دیگه ای هم میبینه جز این طبیبان که داره دربارشون صحبت میکنه؟ مسلماً دیده، فقط درباره خودش صحبت میکنه. ببینید مثلا یکی از کسایی که حالا ما طبق اشعار خودش رفیقش که صلاح الدین باشه، یا حسام الدین و صلاح الدین رو این جزء طبیبان میدونسته، یا شمس رو این جزء طبیبان میدونه، یا بایزید بسطامی رو این جزء طبیبان میدونه، سنایی رو این جزء طبیبان میدونه. آدمایی بودن که بالاخره این عطار رو جزء طبیبان میدونه. ولی هم دورهای البته غیر از شمس تبریزی، اینا هم دورهای خودش نبودن. چرا دیگه، صلاح الدین و حسام الدین بودن، هم دورهای خودش دوتا بودن. دوتا بودن. کدوم؟ تا ثنای تو بگوید فضل هو، خواستن تو، اون بگوید فضل اینجا یعنی خواستن تو بتونه بخشش و خوبی اونو برات بیاره، برات ممکن بکنه. خواستن
ما دعا و ثنا میکنیم دیگه. ستایش. دفع این کوری به دست خلق نیست، لیک اکرام طبیبان از حدیث. میگه این کوری هم که شما دارین کار طبیبای طبیعی نیست، آدم معمولی نمیتونه این کوری رو درمون بکنه، ولی احترام این طبیبان یه کار خداییه، یه کار هدایت شده است، یه کاریه که باعث خوشنودی میشه. این طبیبان را به جان بنده شوید تا به مشک و عنبر آگنده شوید. تا اونجایی که میتونید میگه به اینا بنده اینا بشین تا بتونید خودتون و این دلتون رو خوب کنید، شفا بدید که بتونه اینم از اون فاسد بودن در بیاد، از گنده بودن در بیاد و اطراگین بشه. مرسی. یه متهم داشتن قوم انبیا را. این قوم زیاد کوآپراتیو نبودن، کلا آدمای خیلی سرسختی بودن. یه وقتی همومیشون یه دونه کمربند طلا به بهشون نیستم. الان یه ذره فرق میکنم. جا. موقعیت الان یه ذره فرق میکنه. یه کمک. قوم گفتن این همه زرق است و مکر. کی خدا نایب کند از زید و بکر؟ زید و بکر یعنی فلان و بهمان. این همش چرت و پرت شما دارید میگید. خدا که این وسط میاد به ما نعمت بده از این. یعنی اصلا این شکری نداره این حرفا که میزنید. هر رسول شاه باش باید جنس او، آب و گل کو، خالق افلاک کو. میگه شما میگین همه این رسولا جنس خدا، پس این آب و گل یعنی حالا سفسطه کردن اینه دیگه، این آب و گل هم پس میشه جنس خدا، پس آسمون ها چی میشن؟ مغز خر خوردیم تا ما چون شما پشه را داریم همراز هما. میگه مگه ما مغز خر خوردیم این وسط بیاییم مثلا یه چیزی که مثل پشه میمونه فکر کنیم این هماست؟ مولوی پشه رو خیلی چیز داره روش، ازش خیلی استفاده کرده. تو داستان تو دفتر اول یه داستان داره، ضیافت تعویل رکیک مگس. میگه آن مگس بر برگ کاه و بول خر، همچو کشتیبان همی افراش سر. یه مگس روی یه دونه برگ کاه و روی سری نجسی داره بمیتونی میره و میگه من کشتیبانم. گفت من دریا و کشتی خواندم، مدتی در فکر آن میماندم. من اصلا ناخدام، اینم کشتیمه. تازه کلی هم اینجا وقتی که این داستان رو میگه صحبت اینو داره میگونم چقدر ما انسان ها میتونیم کوتاه فکر باشیم. اینک این دریا و این کشتی من، مرد کشتیبان و اهل و رایزن. این دریا اینم کشتی، منم ناخداشم و بعد تازه عقل کلم هستم، آدم رایزنیم. بر سر دریا همی راند او عمد، می نمودش آنقدر بیرون زهد. این تو این دریا میرفت و حدش هم به قول خودش میگفت بالاخره اونجا هم دیگه ساحل همه دیگه. خلاصه آخر این حرف جالبی میزنه، میگه آن مگس نبود کشین عبرت بود، روح اون نه در خور صورت بود. یه سری آدم ها این مگس میمونن و اینا قابلیت بزرگتر از این شدن رو ندارن.
حتی قابلیت صورت شدن رو ندارن. خب حالا برگردیم، میگه مغز خود مغز خر خوردیم تا ما، چون شما پشه را داری همراز هما. کو هما؟ کو پشه؟ کو گل؟ کو خدا؟ زافتاب چرخ چه بد ذره را؟ اینا کوشن هستن، به ما نشون بدین این چیزا رو. شما میگین ما این ما یه ذره هستیم از یه دنیای بسیار بزرگ، اینو به ما نشون بدین. این چه نسبت، این چه پیوندی بود تا که در عقل و دماغی در رود؟ اصلا یعنی چه این حرفا؟ ما که به عقل و عقلمون جور در نمیاد این چیزی که تو میگی. بله دماغ یعنی من، عقل من، دماغ من، همین آدم هایی که چیزن تکبر دارن، سرشت جان؟ سرشت انسان. مرسی. حالا یه داستان دیگه هم میگه راجع به حکایت خرگوشان که باز میخواد صحبت نفهمی آدم ها رو بکنه. حالا اینو میگه، میگه این بدان ماند که خرگوشی بگفت من رسول ماهم و با ماه جفت. میگه رفعه خرگوش اومد گفت ببین من فرستاده ماهم و با ماه اینطوری هم، ما من و ماه یکی هستیم با هم. حالا جریان چی بوده؟ داستان بک‌گراند داره، بک‌گراندش هم اینه که فیلا می اومدن یه برکه ای هی آب می خوردن، آب واسه خرگوش ها نمی مونده. این یکشون میگه که من بذار برم این فیلا رو من می دونم چی کارشون کنم. می رو بهشون میگه من رسول ما هم. کزرمه پیلان بران چشمه زلال، جمله نخجیران بودن اندر وبال. جمله محروم و زخوف از چشمه دور، حیله ای کردن چون کپ بود زور. اینا چون نمیتونستن به این چشمه خودشون برسن، میگن یه حیله ما میکنیم، زورمون که به اینا نمیرسه. از سر کوه بانگ زد خرگوش زال، سوی پیلان در شب قره هلال. این خرگوشه میره بالای کوه داد میزنه برای اینا. شب قره یعنی شب اول ماه که ماه خیلی زلال اصلا مشخص نیست، درسته؟ میره داد میزنه به فیلا که بیا راب اشر ای شاه پیل، تا درون چشمه یابی این دلیل. میگه ببین من دارم بهت میگم شب چهاردهم پاشو بیا تا من این تو این چشمه حرفی که دارم بهت میزنم و ثابت کنم واسه، درسته؟ شاه پیلا من رسولم پیش بیست، بر رسولان بند و زجر و خشم نیست. میگه ببین آقای شاه فیلا، من رسول ماهم، تو هم نمیتونی منو زیاد اذیتم بکنی، کار خوبی نیست اگه این کارو بکنی. ماه میگوید که ای پیلان روید چشمه آن ماست، زین یک سو شوید. ماه هم الان داره از طرف من به تو میگه که ببین این چشمه مال ماست، شما هم زیاد نباید این دور برا بپلکی. ورنه من تان کور گردانم ستم، گفت از گردن برون انداختم. وگرنه من ور میدارم کورتون میکنم. منم اینو فقط باید به شما هم میگفتم که این یه موقع گردن من نمونه. من خلاصه به قول میگن چی، منان چه شرط بلاغ است، با تو میگویم تو خواه پنگی خواه ککتم نگذره. بسیفلی حالا ترک این چشمه بگویید و روید، تازه زخم تیغ مه ایمن شوید. آقا بی خیال این چشمه، وگرنه ماه حالتونو میگیره. نک نشان آن است که در چشم ماه، مضطرب گردد ز پیل آبخواه. نشونش هم اینه که این ماه وقتی که تو بیای سر این چشمه شروع میکنه به لرزیدن و عصبانی شدن. خب آن فلان شب حاضره، ببخشید، آن فلان شب حاضره ای شاه پیل، تا درون چشمه یا بیزین داری. میگی نه همین شبی که بهت میگم پاشو بیا تا ببینی، چون که هفت و هشت از مه بگذرید، شاه پیل آمد ز چشمه میچرید. چون که زد خورتون پیلان شب در آب،
مضطرب شد، آب و مه کرد اضطراب. خب شب هفتم هشتم بالاخره یه ذره ماه مشخصه و اینا، اینم خورتومشو میزنه تو آب و آب شروع به لرزیدن. نگاه کن اینا راست میگه، مثل اینکه آب ماه. حالا خنده دار اینجاست، این بالا سرشو نمیکنه که ببینه چیزیو، پایین سرش. مولوی دو تا حرف داره اینجا میزنه، یکی حرف این که خرد یه چیزی که تو باید بهش برسی، دوم این که وقتی چشت کور باشه نشونه های اصلی رو نمیبینی، بلکه نشونه های فرعی برات نشونه اصل میشن. یه دفعه دیگه صحبت اینو کردم تو این اینجا کتاب جمهوری افلاطون هم یه موقع اگه بخونی The Republic، خب یکی از چپتراش راجع به یه سری آدمان که تو غارن، اینا چش روشون به دیواره و سایه های خودشون رو دیوار میبینن. این عین داستان اون کتابه که میگه اینا حاضر نیستن برگردن و ببینن سایه سورس این سایه از کجاست، یا این سایه چجوری داره به وجود میاد. تمام منبع نور پشتشونه ولی اینا دارن فقط دیوار رو میبینن، انعکاسش رو میبینن. مولوی اینجام داره از اون استفاده میکنه و اینو داره توضیح میده. چون که زد خورتوم پیلان شب در آب، مضطرب شد آب و مه کرد اضطراب. پیل باور کرد از وی آن خطاب، چون درون چشمه مه کرد اضطراب. پیلم باور کرد، نه تکون خورد. ما نزان پیلان گولیمه گروه، که اضطراب ماه آرد من شکوه. حالا این داستان و اون قوم برای اینا میگن که ما خر نیستیم، فکر کنیم ما مثلا یه همچین چیزی رو به ما نشون بدین، ما فکر کنیم شما راست میگین. انبیا گفتند آوه پند جان، سختر کرده ای صفیحان بندتان. انبیا اومدن گفتن آوه اینجا یعنی اینکه دیگه خسته شدم، یعنی دیگه آدم از یه چیزی که دیگه خیلی فراستریتد میشه اینو میگه، که میگه اینجا این پند جان یعنی نصیحت هایی که ما داریم میکنیم بهتون تازه داره شما رو بدتر میکنه، جالبه خوبتر هم نمیشید. خب این آیه 82 سوره اسرام اینو میگه، و فرو فرستیم از قرآن آنچه که مایه شفا و رحمت مؤمنان است، و نیفزاید بر ستمکاران مگر زیان و خسران. ما هفته پیش یادتون صحبت این که میکردیم که والعصر ان الانسان لفی خسر، این ضرر زدن انسان به خودشه. دوباره این آیه هم یا این بیت هم به اون برمیگرده که ما یه موقعهای خودمون دشمن خودمون میشیم، چون نمیخوایم بپذیریم یه حرفی رو، یه چیزی رو حاضر نیستیم ببینیم. من اینجا باید راست شما هم بذاریم باید تموم کنیم، به خاطر اینکه امروز اینجا یه برنامه یه بعد صاحب برنامه هم یه کمی آدم نروسیه، خدای نکرده ممکنه آره ما اینجا دوچار مشکل بشیم. بذارید ما بقیه این که جواب گفتن انبیا طعن ایشان را و مثل زدن ایشان بیفته واسه هفته دیگه، که وقت بعد هم داستان رو بتونیم رپ آپش کنیم همین که چیز باشه. خلاصه ممنون و متشکرم. مرسی.